این سرک کابل قندار است و قرار است که اینجا دروازه برقی ساخته شود. دیگه اینجا یک دروازه است به حساب تول پلازا گفته میشه و دارای 6 لاین سرک است. به خاطر جیب از همین طرف که یک روپه دو روپه که جمع کنه باز میتونه افغانستان یک پیشرفت کنه پیدا. اینمی حالا اینمی بینی هم از من است، اینمی گوش هم از من است. همین گواه خودتان که مریض میشه دیگه پیشکس نمیبری خودت دیگه میفهمی. نه والا پویګم خپل بیا کلی ساحه کې چې عمل تایم بیا بل څوک ناراضي بیا دوا او تزلی کوم بیا ماغه دواخانه نه راوړي. هوا یخ است که کمی بدویم که گرم بیایم. یک دقیقه بگو ساتیری نکنیم شوخی نکنیم نمیشه. شیر قیماق مسکه همین کلش میزنی دیگه. شما ماست حسال. به نام خداوند یکتا و مهربان. هموطنان عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقت همتان بخیر باشه و تشکرم میکنم از اینکه گزارش‌های قبلی را با علاقمندی خاص تماشا کردین و ما کامنت‌های تک تک شما را به خوانش گرفتیم خواندم و قلباً سپاسگزاری میکنم از گپایی که ما بعضا وقت میگم و شما باز دوباره فیدبکش برای من میتین، یعنی دوباره برای من میگین که همین کار ما درست است یا نیست. یعنی ما در قسمت بعض موضوعات گفته بودم با هموطنان ما در گزارش شوخی میکنم، تبخوشی میکنیم، بعضیا گفته بودن که اصلا درست نیست این رقم برخوردد، اما بعضیا گفتن میخواین که تو را دیگه طرف ببرن، اما قسم یک نظر دادن. بعضیا گفتن که میخواین که یک کمک تو چی باشیم، خوی گرنگ باشه. گفت این گزارش ها خوی گرنگ نمیچسبه اما وطنیشه بگم. اما ما به نظرهای همه شما احترام دارم. به هر صورتش به یکی دیگر از گزارش های ویژه ما خوش آمدین. باز هم خوشخبری دارم براتان، اما خوشخبری هارم اما قسمه که بعضی کسا گفتن که شما یکسره دیگه حالا در گذشته از خوبیا نمیگفتین یا میگفتین حالا یکسره روی خوشخبری را و اینا. ما چی میگم به شما؟ هر نظامی که در افغانستان آمده بالاخره یک روز رفته تغییر کرده. هیچ نظام پایدار نبوده در هیچ مملکت تغییر کرده، همه گپ سخنش. اما در وطن ما هم اگر امروز یک پل ساخته میشه، یک سرک ساخته میشه، یک جای چیره جدید برش میتن پاکسازی میشه یا هر گپ دیگه که می باشه، از یک روز یاد میشه. مثل که امروز یاد میکنیم داینده هم یاد میشه. وطن ماست. برای ما مهم نیست که کدام نظام و کدام شرایط ایره ساخته، فقط ای که وطن ما آباد شه. به هر صورت خدا کنه که اینمی گپا این طرف و طرف نره. خوش خبری دارم از ای که ما اینمی لحظه کجا هستم. ما اول باش براتون بگم کجا هستم، باز بعد از اون میگم به خاطر چی اینجا آمدیم. ما آمدیم به منطقه ارغنده که مربوط به ولسوالی پغمان میشه. این منطقه را ارغنده میگن. این قسمت باش از این را دور بخوریم، از این را باش کیسو یک رقم هفته و سی بچه پیشانیش تر شد. این سرک که شما میبینین این طرف موترای که این طرف هم میایه و هم میره. سرک دو طرف است، به طرف قندهار میره. این طرف خود تپه است، بیایم دیگه حال از این طرفش دور میخوریم. و اینی سرک فعلا موقتی ساختن در اینجا که به طرف چوک کمپانی یا هم ایستگاه موترای که قندهار میره. این سرک کابل قندار است و قرار است که اینجا دروازه برقی ساخته شود و مرم پای مکشان که بیایم از اینجا بر شما گزارش داشته باشم. دقیقا اینجا نوشته است که کار جریان دارد. کار جریان داره اینجا و اینجا هم مسدود کردن. سرک موقتی را که در او قسمت ساختن فعلا شما میبینید که موترایی که از سمت میایه میرن به طرف قندهار. گپ‌های خیلی زیاد در گذشته ها بود که ای کاش دروازه های کابل کنترل شود، ای کاش دروازه های کابل کنترل شود درست‌تر و خوبتر. کاش که دروازه برقی باشه که بعضی گپایی که بود، بعضی ناامنی ها و بعضی موضوعات این طرف و طرف سیاسی که من نمیخوایم روی گپ بزنم. ما شما در اینمی گپا کار نداریم. ای ما شما را به این گپای سیاسی چی؟ ما شما گفتی اگر تا همون شعله خودم میخوریم، پرده خودم میکنیم، در بانه بگذاریم سیاست برای سیاستمدارای ما یک بخش دیگه را کار بکنیم در وطن ما. هر بخش زیبایی خود داره. اگر سیاست هست، گزارش اجتماعی، سر هر گپ دیگه کس، ولی بگذاریم که اونا در بخش سیاست باشد. یعنی بچه‌م یگان وقت یگان گپای سیاسی میزنه، باز من میگم همین طور چی غرض به میگه گپای
به هر صورت این سرک خو هموار کردن. من پیشتر هم گفتم که دروازه برقی ساخته میشه، اما ای که چی رقم ساخته میشه، ما موترهای خرد و کلان اجازه داره نداره، سوالای خیلی زیاد پیش ما هست. اونجا یک آرتش کردن، ما چم نمیفهم چی تو خود جمع گرفتن شیشتن. یعنی این بچه ها بیا این طرف از همین ها بریم. اما بیشتر یک چیز را میخواستم بگویم فراموش کردم. اینمی حالا اینمی بینی هم از من است، اینمی گوشو هم از من است. تقریبا یک 15 دقیقه راه ما از همی چوک کمپانی آمدیم در منطقه ارغنده. بسیار هوا یخ است، بسیار هوا سرد است. اینمی شمال کور تپک از همون خطا میخوره، اول در روی ما میخوره. سلام علیکم. سنگه لالا خیر جوړې په خیر مننه خیر اوسې ټول ښه یاست الحمدلله الله احسان د خپله ښه مننه خیر اوسې نوم څه شی ده دا والا اورم بل کړی یخ ده نوم چی شی نوم زما مختار مختار چقدر بچه تفخوش است این آتش هم کدیم خو خودت چی کار میکنی؟ ای لالا چی کار میکنه؟ ای بیادر چی کار میکنه؟ زه خو خپله د شرکت کې څوکیدار یم او دا دوه ورونه چې بیا د پم مشران دي همدلته راغلي ځان ګرموي د پمپ استیشن صحیح ده. نو دا ورور چې سید آغا نومیږي مسئول پم ده این لالا ای لالا هم کمی امی فارسی را خوب گپ میزنه. بله باز برای ما که از پشتو سخت است. سخته پښتو. مګر خیلی علاقه دارم که باید یاد بگیرم. انشاءالله زده کوم ورته او که لږ وخت دلته موږ سره تیر کړي په دې نیمه ګنټه او ګنټه باندې نه زده کېږي او دې نه چېرته زده کړم ول د تا سره دفتر کې پارسي خلک وي دا بېرته هېرېږي در مننه خیر اوسې. همی آتش باش که بیخی همیشه ما گپ زدیم همی لب روی ما را بیخی شمال برد. ولا یخ دلته تو سره عادت نه او د دې یخ ډېر سخته بیا شپې هم دلته تیری؟ او زه خپله څوکیدار یم دا 3 میاشتې مې کېږي همدلته شرکت کې یم او څوکیداري کوم شپه ورځ. څه شی ایښي ده دلته اتاق؟ ولا اتاق کې خپل شخصي مې ځان ته جوړ کړی، نور سامان ماشینونه هر څه ستا همدلته ساحه کې دي. دوزی موزی خو نشته؟ ولا یګان وخت خو پیاره به کې نو څه کې نو ځکه سامان زیاد ده. خب یعنی که دوزی نیست دیگه ایگه پا ایجا نیست؟ نه انشاءالله سی خاص کم مشکل نستل. بخیر باشی. خب انجینر صاحبا او طرف هستن؟ ولا خو دی کاریگر ما خو کار کې لګیا دی خو کار کې شروع. انجینر صاحبا ما هستن؟ او شتا ټول ستا هم دلته. بخیر باشی. خوب است دیگه. چند ماه است همیجا هستی؟ ولی ما دا 3 میاشتې وته هم دلته. 3 ماه خیلی از این کار ای دروازه برقی هم دیگه جور میشه 3 ماه شروع شده دیگه. او با 3 میاشتې کې شروع شوی دا او یو کال وخت ورکړی یعنی 9 میاشتې نورم چې دا کار به شروع وي. بخیر باشه. خب ایجا تنها چی جور میکنن؟ تنها اینمی دروازه برقی جور میکنن یا کدام چیز دیگه هم جور میکنن؟ دا دروازه برقیم دا ټول پلازا وته وي بیا دلته مسجدونه مسجد دی کې جوړ ټول پلازا یعنی عقلبور عقلبور یعنی دلته ترانسپورت سیستم چې دا مکمل بدلته به مسجد دا او تاکونه دی بکی دا مسجد هم میسازن؟ مسجد هم جوړیږي دلته کل چیز میسازن دیگه. او هم دلته هر څه. خب بخیر باشی. بسیار تشکر. راستی یک چیز دیگه بسیار بچه روشن فکر معلوم بشید. تحصیل کردی؟ او ولا خپل چې دا بیا زه د ننګرهار پوهنتون د وترنري پونځي نه فارغ یم. ډېر ښه ماشاءالله. تعلیم مې کړی. وترنری دکتر حیوانات. خودتان همونجا زمین گاو مال چیز داره؟ او شکر در څه لرو خدا او چې لږ مشکل او مشکلات له امله چې او بیا دواخانه پرانه نیستل همدلته راغلیم او دلته مې څوکیداري نیولې. این اگر نه فارغ هم شدی از وترنری باید کار کنی چوکیداری میکنی از مجبوری است دیگه. مجبورتیا ده مجبور او ځکه دی خو راغلی. نه سعی کنین همین گواه خودتان که مریض میشه دیگه پیشکش نمیبری خودت دیگه میفهمی. نه والا پویګم خپل بیا کلی ساحه کې چې عمل تایم بیا بل څوک ناراضي بیا دوا او تزلی کوم بیا ماغه دواخانه نه راوړي. نه خیر است. کدام پیام گپ داری یعنی در خدمت هستین که باز ما میریم اون طرف؟ والا پیام خو مې د طالبان ورونو ته دا زمونږ د خويندو د پانتونونه چې دي دا تړلې دا به د دوی پر مخ چې دي دا خلاص کی بل دا چې دا خويندې چې دي دا
خپله خویندې ته باید د پوهنتون زمینه برابره کړي کلاوې کې ځکه چې موږ خپله اوس ماشومان ښځینه مریضان چې ده ته موږ نارینه نشو ودرولی خو ښځینه به د ډاکټرانې دې ته باید پیدا شي نو ډېر ضرور ده مهمه خبره ده چې دا باید ورسېږي ورته خیر اوسه چای نه چکي مننه خیر است دو طرف تنها همه قسمت من نفهمم جوی از چی ساخته میشه مقصد کار پیش رفته السلام علیکم بخیر هستین جانتان جور است خسته نباشید بخی خیرتی است قربانتان سلام اینجا استاد میشم بخیر باشین والا اول خویجه هوای دهی هوای یخ چطور کار میکنین والا مجبوری است که اگر نکنیم چی کنیم اشتکار داریم نان خوردن خم چی پیدا میکنه گفتی ما همیشه گفتیم اگه به خاطر خود ما باشد یک بغل یک دو تا نان پیدا میکنیم می دکار نمیم او کار نیست روزگاری نیست مؤسسه از ما کمک نمیکنه بچاره این 11-12 نفر دیگه کار میکنه مؤسسه 1 روپیه از ما نداد مزدوری کنیم ده خودی دست میکنیم چطور کنیم بیا خیر بخیر انشالله کل چیز جور میشه شما خوب هستید شکر فضل خدا شما خوب هستین خوب هستین بخیر باشین سلامت باشین خب بیشتر میخواستم پرسان بکنم که انجینر صاحبا اینجا هستن گفت همین طرف برو باز کلش گی همینجا هست خب اینال که خودت گپ میزنم یک دقیقه اولی را به ما بگو که همین دروازه که اینجا دروازه برقی جور میشه چی رقم یک دروازه اینجا ساخته میشه والا راست برات بگم که اینجا که دروازه جور میشه اول خونه توری می جور میشه که اینجا ترازو جور میشه باز اینجا که هست که 3 تا 4 تا غربگک میمونه که باز همین اینا موترای کلان و خردمون موترا که میای همین تکش میگیرم اینجا باز که در پایین دروازه کش چوکی اونجا زیاد تال نمیخوره تو میره این همینجا چیز میشه تالاشی میشه و هر چیزش میگیرم که اونجا تال نخوره باز خیر ببینید یعنی اگه از طرف کابل هم میایه میره به طرف قندار باید پیسه بده چرا نه چند باید بده معلوم نیست دیگه نوزی معلوم نیست دیگه 10 مثلا 20 بود یعنی چند باید بده دفعه می که تخمینی شاید 20 باشه 50 باشه 100 باشه هر چی دیگه چه خاکی باشه از طرفم که میای پیسه بده باز از اون طرفم که میای از اون طرفم که میای به خاطر جیب از همین طرف که یک روپیه 2 روپیه که جمع کنه باز میتونه افغانستان یک پیشرفت کنه پیدا آخه این هدف دینمیست که اینمی کارا که شوه بخیر عواید که جمع شوه بخیر باز میشه که این ماشا را سر وقت چرا نه ماشا را چیزا را باز میتونه با وقت بده با وقت برسانه خودت خود اینجا مسئولیت داری انجینر هستی نه خودم انجینر نیستم خودم یک کارگر هستم انجینرها امروز نه آمده ما چون مصروف بوده چی بوده به امروز نه آمده یک انجینر آمده اونجا پایین است و پایین که میبینی اونمو که اونجا پایین استاد میای این طرف این خیمرا انجینر صاحب صحبت میکنیم بسیار تشکر راستی اینجا چقدر کار تکمیل شده اینجا خب به خاطر دی خب کل دیگه تکمیل است یعنی چی است یعنی دو طرف او طرف هم یعنی قسم جوی رقم واره ساختین او طرف این قسمت هم یه خود که باز در وقت آب که میایه آب موجود این جوی بره این قالبش هست این باز خلاص میکنیم این را باز میبریم اون طرف بسته میکنیم که همین قسمش جور کنیم بخیر مثل که این قسمت فعلا چی شده نه خب این یعنی دیگه امی اوراوا است که این طرف باز برام دروازه کدام مشکل خلق نشه مشکل نخواد اما یک چیزه بله اما چیز است بسیار زیاد تشکر قربانت شم بخیر بسیار تشکر کاکایم خسته نباشیم ایرا پیش پر در کراچی کجا میبرید؟ در اینجا میبریم در اونجا میانداخته جایی که پر میکنیم یعنی خالیگاه را پر میکنیم خالیگاه را پر میکنیم تشکر بخیر باشین بخیر باشین خدا نگهدار میرم همون طرف میرم امرایشان قصه میکنم گپ میزنم انجینر صاحب ببخشی یک دقیقه وقت تا میگیریم باش که انجینر صاحب مزاحم کار از یا نشیم امرای انجینر صاحب یک دقیقه خوب هستی
یک رقم خود پیچانده بود، خو اینجا هوا سرد است دیگه. گفت باش که من خود یک آماده کنم امروز قصه کنیم، یک دقیقه گپ بزنیم که گپ از چه قرار است. اول خود یک خود معرفی هم بکنین انجینر صاحب. خوب هستین؟ قربانتان سلامت. سلامت بخیر هستین؟ تشکر. شعبان جعفری هستم از ولایت غزنی. در شرکت به عنوان سرویر وظیفه دارم. قربانتان. انجینر صاحب عزیز، اول خو ایره به ما بگو که اینجا چی رقم یک دروازه برقی ساخته میشه؟ این دروازه برقی کابل قندار است دیگه. بله، در اصل دروازه کابل قندار میشه. خب به حساب قندار هم یک دروازه جور میشه در اون طرف هم. دیگه اینجا یک دروازه است به حساب تول پلازا گفته میشه و دارای 6 لاین سرک است که در اینجا به حساب تکس و حسابات از موترها گرفته میشه. خیر ببینی تول پلازا یعنی هم مسئله حق العبور میشه نه؟ بله، همین تول که است در اصل به معنای همین حق العبور میشه و پلازا هم ساحهش به حساب مثلا گفته میشه. خیر ببینی بخیر باشی. یعنی موترایی که از اینجا میره طرف قندار، اما از طرف پای آمدن پیسه باید بتن، هم تول میشه پیسه میتن، اما تو وزنش نه به حساب وزن نیست. تول یک کلمه انگلیسی است که به حساب اما حق العبور همین چیزا معنا میده. یعنی نمی که مصرف اینمی که از این سرک میره دیگه حق العبور بتاته. در اصل ساخت خود از این ساحه، ساخت خود از دروازه و همچنان ترمیم سرک تا غزنی است، همچنان تا خود قندار، از امی حق العبوری که از اینجا گرفته میشه نظر به می ساخته میشه. بخیر باشید. بسیار تشکر. در گذشته خود یک دروازه نبود نه؟ نه، دروازه سابقه که در افغانستان داشته باشه نیست. تقریبا در افغانستان اولین دروازه است که اینجا ساخته میشه و در کشورهای همسایه ما بودن هستن. در کشورهای همسایه بدون شک از در وطن خود ما خو همیشه میگفتیم که یک چیز باشه که بیادر حداقل. یعنی انجینر صاحب این دروازه که ساخته میشه به این معنا که تنها حق العبور گرفته میشه دیگه، تو کدام چک امنیتی و که چک بکنن تو مسائل نیست؟ نه، مسائل بعداً شاید پلانای دولت باشه که اینجا به حساب دروازه میشه یا به حساب پوسته و حسابایشون هم شاید باشه به حساب چک امنیتی و همچنان همین حق العبوری که میگیره برای دولت و برای ساخت از همین ترمیم بعدی از این سرک‌ها استفاده میشه. بخیر باشین. این گپ هم واضح ساختن و یک موضوع دیگه می که امی موترای خرد و کلان دیگه از اینجا که تیر میشه پیسه بده باید. بله، شامل همه موترها میشه، موترهای شخصی و همچنان موترهای لاینی که است، خرد و کلان شامل همه موترها میشه. بخیر باشین. هر موتری که از سرک استفاده میکنه شامل همه موتر میشه. بسیار تشکر. اینجا امی فعلا چند نفر کار میکنه، مصروف کار است؟ امروز چون میبینین که هوا سرد است، همچنان برفی است، کار نمیشه و یک تعداد کمی کارگران آمدن به خاطر همین صفایی ساحه و حسابا. به تعداد 10 نفر هستن اینجا. بسیار تشکر. امروز 10 نفر آمدن و پیشتر هم چوکیدار گفت یک 3 ماه میشه کار شروع کردیم. چند فیصد کار پیش رفته فعلا خودتان اگه توضیح بدید؟ فعلا تقریبا کارهای مشکل ما که است، کارهایی که وقتگیر است و کارهایی که سخت است تقریبا 80% پیش رفته. دیگه کارهایش زیاد وقتگیر نیست که تقریبا بعد از بسکورس و آسفالت سرکایش است و به حساب تراساس که اونا زیاد وقتگیر نیستن. مشکل ما امی مشکل کانکریت است. فهمیده که هوا سرد است، فعلا در هوای سرد اجازه نمیتن هم به حساب قوانین انجینری و هم انجینر صاحبای وزارت ما که است اجازه نمیتن. ما کار کانکریت ما از 10 شروع میشه تا 2 بجه روز ختم میکنیم، تقریبا 4 ساعت میشه. نه با مو حساب کار ما که است فعلا سلو پیش میره. سلو یا آهسته پیش میره. قربانتان. خو هر منطقه و از لهجه که شیرین خود داره. انجینر صاحب هم که ما بسیار وطنی صحبت کردن، خانهشان آباد. یعنی که فعلا 80% کاری سرک تکمیل شده دیگه، چیزی نمانده بخیر. چیزی نمانده دیگه. به حساب کارهای بعدی از حساب بسکورس است، آسفالت است که فکر نکنم برای امسال شوه. بخیر در بهار آینده ان شاء الله کارهای از پیش میره. یعنی که توقف میکنه دیگه، تکمیلش دمای عمل خود حتما. اما یک چیزه. به خاطر که هوا سرد شده، نه بسکورس هم ما استفاده نمیتونیم اینجا دیگه. تقریبا کارهای کانکریتی و حسابا که هستم نمیشه اینجا. بیا توکل. ساحه کوهستانی است، هوا سرد است، نتیجه نمیده دیگه. خیر باشین. بیا توکل به خدا.
ما مردم باید خوش باشیم. این بر اولین بار است که دروازه برقی کابل قندار ساخته میشه. بله اولین بار است و انشالله از این به بعد یک تعداد دروازه‌های دیگه است که او هم فکر کنم زیر کار هست دیگه. زیر کار است و پلان‌های بعدی است انشالله جور میشه. بخیر باشه. شما مربوط به وزارت شهرسازی میشه؟ نه وزارت فایده‌نامه است. خب فایده‌نامه. ببخشید. بسیار تشکر انجینر صاحب. کدام گفتنی برای مردم داری؟ خواهش میکنم گفتنی ما برای مردم این است که همه اطفال و جوانای خود کوشش کنن که درس بخونن، تعلیم کنن، چون یک جامعه که تعلیم کرده باشه، تحصیل کرده باشه، در اون جامعه جنگ نیست، خشونت نیست و کوشش شود که در عرصه تعلیم و دانش اطفال خود کوشش کنن. بسیار تشکر. بخیر باشین انجینر صاحب. و یک مهربانی. ببخشید یک خواهش و تمنا و به حساب یک درخواستی که از امارت اسلامی داشتیم که در عرصه همه تعلیم و تحصیل خواهرای ما که فعلا مسدود است مکاتب و دانشگاه یک توجه کنن. رسانی بند است. اگرچند که حرف ما خوش شنیده نمیشه خو بازم یک کوشش خودم میکنیم یک حد توان یک خواهش خودم میکنیم. خواهش خودم میکنیم که چی میشه. بسیار تشکر انجینر صاحب. موفق باشید. بخیر باشید. بسیار تشکر. اینجا این کار شروع کردن. نام خدای بچه هم همه شوخته بستن. پیشتر ما گپ میزدم. جور هستی؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ خود خوب هستی؟ خوب هستم جور است. سر یخ زده. نه یا خانه هستی. والله کسی طرف شمال میانه است کو. یعنی میجه 5 دقیقه از اون وقت که گزارش شروع کردیم تا بالا دست ما نمونده. این بینی هم از من از گوشه. دلته خو یخ ډیر ده. دا ځای ډیر یخ ده. همه تو است. بخیر باشی. تشکر. خب همین شوخی رو پیشتر کی میکرد؟ شوخی والا این دیگه هوا یخ است که کمی بدویم که گرم بیایم. یک دقیقه بگو ساتیری نکنیم، شوخی نکنیم نمیشه ها؟ آه دیگه این خود سوات باید سوات خود تیر کنیم اینجا. چطور است همین شرکت خوب معاش میده برات؟ والا خوب است دیگه تا بالا خوب است نه. خب تا بالا خوب است. خب وظیفه خودت چی از اینجا؟ وظیفه میگه که هر کار باشم اینجا ما کوشش میکنیم که وطن خود آباد کنیم. کار بر خود پیدا شد. وظیفه چی است یعنی هر چی که باشه خواست اینجا چی میکنی حالا یعنی گله میبری چیز جغل جغل است گیره میبریم تا بغل جوی میبریم. خب اون جای خالی پر میکنی؟ جای خالی پر میکنیم. بسیار تشکر. بخیر باش. اون طرف کار تمام است یا مانده؟ نه هوا سرد شده اون طرف کانکریت مینداختیم. حالا که برف شد او را بند کرد میگه هوا یخ است نمیشه حال نمیشه. بسیار تشکر. بخیر باشی. قربان. بخیر باش. بیایم که بریم کمی پیشتر همراه انجینر صاحب که همینجا موظف بودن. شما سرک میبینین که سرک هموار کردن. تقریبا 80% کار اینمی قسمت سرک یا این قسمت دروازه برقی کابل قندار تکمیل است. 20% مانده. اما 20% دیگر هم که انجینر صاحب تذکر دادن گفتن که شاید کار به همین شکل توقف داشته باشه تا ماه حمل یا در بهار آینده که گفتن شاید تکمیل شود. در پهلوی ازی شما ببینین دست راست سرک که ما پیشتر صحبت کردم که همه قسمت جوی ساخته بودن به خاطر اوروه امی قسمت دروازه او طرف هم جوی است که ساختن کارش تقریبا تکمیل کردن و وسایلایی را که در اینجا ماندن چون برف شده کار توقف دادن. اینا وسایلایشان است که به خاطر کانکریت دیزی و اینا جغل و ریگ و سمت اینا اینجا است که کار توقف دادن. حتی در او قسمت بیلرا و سیخ گل و بعض وسایل های دیگه که در اونجا ماندن. حتی من پیشتر میخواستم گفتم حتی سیخ گل حتی در قسمت بعض جایا که او طرف کانکریت ریختن پلاستیک گرفتن یگان چیزا رو انداختن که یخ نزنه. خب من نمیفهم که اگر کاری را وقت شروع میکردن حالا شاید تکمیل میشد ولی فعلا کار را توقف دادن. به هر صورت این طبیعت مقبوله. ببینین امی برف که روز پنجشنبه بود فکر میکنم برف که روز پنجشنبه بارید در کابل و چند ولسوالی و بعض ولایت افغانستان هم. یعنی در کوها
برف هست. نام خدا چه خوب یک طبیعت است. همین طبیعت رو ببینین، همین فضا و هوا، همه دلکای ما پر دلای پر دیگه چی بگویم، دل که پر بود آدم نمیتونه خوب سر یک موضوع گپ بزنه. خب طبیعت اما تو جانانه است، مقبول است، مگر نمیشه دیگه. هوا که سرد باشه باز کانکریت خوب جوش نمیخوره، صحیح خدا نمیگیره. به هر صورت تا ختم جایی که دروازه است تا او قسمت است. موتورا را شما میبینید در تصویر میاله تا او قسمت بند کردن، اونجا را ایره انوار کردن. یعنی یک ساحه بسیار کلان است، تقریبا 200 و چند متر خط آمد. اما تو یک چیز هست 240 متر گفتن، 240 متر این ابتدا تا انتهای این سرک است که در او قسمت موترایی را هم که میبینین از طرف کابل میه و طرف قندار میرن. به خاطر از اینکه وقت موترا میه، موترای خرد و کلان باز اگر تیر میشه از دروازه این طرف توقف میکنه ازدحام نشه، با او دلیل ساحه را کلان گرفتن به اینمی خاطر. یکی دو موضوع دیگر هم که در سابقه میگفتن ای کاش در دروازه های کابل یک چیز نصب بکنن به خاطر بعض گپای امنیتی. اما ما که پرسان کردم گفت هنوز معلوم نیست که قضیه چگونه است. یعنی قضیه مثل یک چک پاین امنیتی و مثل یک دروازه برقی که چک بکنه که کی چی را داخل کابل میاره، از اون طرف یا از این طرف میبره، اون تو یک چیزی در پلان نیست، اما شاید در پلان‌های بعدی باشه. خب من چی میگم، باز نظر من این است که وقتی قدر مصرف میشه چقدر خوب است که یک سیستم را بسازن که خدای ناخواسته یگان چیز داخل کابل نشه و از کابل بیرون نشه، یگان چیز اونم مسائل امنیتی. به هر صورت این هم بود یک خوشخبری که استاد کردم اینجا مزاحمت نشم بیادر. چی حال داری خیرتیست؟ جان خیرت بخیر هستی؟ حتما کار داری که استاد کردی؟ والا سیب کشی میکنیم. خب خیرتیست نام چی است؟ نام نصیب الله است. نصیب جان گل بیادر. کدام طرف میرفتی؟ میرم طرف ولسوالی جلیس قریه تکانه. خب ولسوالی جلیس قریه تکانه، همون جایی که خوب ماست لبنیات داره تکانه. ماست مناسب تکانه نام داره دیگه. خودت هم از تکانه است؟ بله خودم از تکانه است. تکانه ایستی به خدا ماسا و شیر قیماق مسکوی کلش میزنی دیگه. کلش ماست عسل نمی عسل از همون عسلای خاندانی خودم عسل داریم، زنبورداری داریم دیگه. بشک. کدام شماره تلفن میدادی که باز یگان و غم ما را چرا نمیتونم تو شماره تلفن میتونم تو قربانت. خب اینجا خب میفهمی که چی جور میشه؟ این دروازه کابل قندار نیمروز این دروازه جور میشه دیگه. چند منطقه زمینجا میره؟ از این تقریبا 12 13 ولایت میره. منطقه میگم 12 13 ولایت میره. منطقه نه ولایت. منطقه ولایت خیر ببینی. منطقه از 1000 منطقه هم زیاد میشه.
نه ما بعد ولایت میگفتم ولایت خدا راستی همین شمال همه گوشای مرا برده که بیخی وار خطاسم دمی گپ بیخی زده یخت کلا. ها والا یخ ما زده خب اینجا خب به خاطر ازی است که وقتی از طرف هم بری پیسه بتی از طرف هم بری پیسه والا چیزی که قانون امارات باشه یک چیزی میتونیم که در دولت چی شود در درد بخوره. خواسته رقم بتی که در دولت بتی گم شو در درد نمیخوره. ما یک چیزی میتونیم که باید در دولت در درد بخوره. آیتلی نشه که بتی گفته اگر در جیب کلان نشه چی در درد میخوره. ما خوش هستیم که پیسه بیر در جیب برو که در درد بخوره. این رقمی چی پیسه رو بتی که در جیب کلان نشه اگر واقعا گفته اگر فی سبیل الله میکنه هر چی بگه سر ما خدمت دولت هست. قربان یعنی که حداقل معاشرم سر وقت بتن هموش هم صحیح است چیزی که گفته اگر بخوره در قانون در جیب دولت بره در جیب دولت گفته اگر ما دولت خوشداره هستیم گفته اگر دولت فی سبیل الله باشه خوشدارش هستیم اگر نه که خدا خواسته کم فاسق شه گفته اگر ما دعا میکنیم که زودتر گمش کنه اگر فی سبیل الله باشه گفته اگر دعا میکنیم که خداوند کامیابش کنه قربان به شک خیر ببینی موتر سراچه از خودت بله از خودم است گفتی تکانه میریم کرای چند است اونجا کرای تکانه 200 5 نفر میبره 5 دو 1000 1000 چند کیلومتر است فقط شاید که 70 کیلومتر بیه 70 کیلومتر یک چیز به خودت میمونه خوب ناشکری نشه دیگه یه ذره سرکای ما خراب است این سرکا که چشه خوب است میشه مقصد یک چیزی بانه میشه ان شاء الله بخیر باشی یعنی گپشی بود که اگر اینجا پیسه بگیرن ما میت مشکل نیست یعنی خوش هستی دیگه خوش هستیم پیسه واقعا به درد ما بخوره خوش هستیم آینده دولت ما جور میشه دولت ما جور شه ما خوش هستیم قربان بسیار تشکر برو بخیر بری مزاحمت نمیشه بسیار تشکر بیایی که ما شما هم دیگه استاد تا خداحافظی کنیم ما خداحافظی میکنم ما شما یا نه ما وزینی آدم که اینجا یک رقم ما را یک خام زده اونو بچه چی داره؟ پیش خود چطور هستی؟ چی میخوری در این خنک شمالی جا؟ جور هستی؟ اوه یک رقم پکیده میری چی هست؟ خوب هستی لالا بخیر هستی؟ یا نه که جور است؟ بیخی خیرتی است؟ قربانم میگم چی میخوری یک رقم پکیده رئیس؟ بریانی میخوره بریانی میخوره؟ خب بخیر چی میکنی جا بیاده؟ از ما اینجا یک شرکت که از مبلینای سوخته را تصفیه میکنه مبلینای سوخته یعنی به دردم میخوره؟ بله شک والا این یک گپ دیگر هم خبر شدیم مبلینای سوخته را تصفیه میکنه با سودا میشه بله این که تصفیه شد مثلا بیلر 10,000 خریده میشه سوخته پس بیلر 19,000 19,500 فروخته میشه اینه دیگه خیلی سم صحیح فایده از همیشه نمیشه آرام بگیر میشه چرا نمیشه بسیار تشکر بخیر باشی خدا نگهدار نان میبریدم شرکت برو دیگه آلتو را پشت نان روان کردند خود بریانی زده میری ها دیگه برو که خنک خوردی کاله مریض نشی خدا نگهدار تشکر از شما تا این لحظه بیننده گزارش شما بودین اینه بخیر دیگه دروازه برقی یا الکترونیکی کابل قندار ساخته میشه تا چند وقت بعد تا فردا یک بخش دیگه از کابل خداوند یار و نگهداره اینم یک سلامی خداوند یار و نگهداره همه ماش